بله بگو شقایق. خواهر عزیزم، خواهر جونم کجایی تو؟ خواهر دارم من بمیرم خواهر. چی شده؟ چرا داری گریه میکنی؟ ای خواهر چرا اینقدر بدبختم که فقط گریه تو سرنوشتمه خواهر. هیچی جز آه و ناله برام نمونده خواهر. یه دقیقه آروم باش بگو ببینم چی شده. وقتی بیشوهر شدم بدبخت شدم خواهر. الان دخترم هم بیشوهر. چی؟ چرا بیشوهر شده؟ چطور این اتفاق افتاده کی؟ ای کاش شوهرش میمرد خواهر. حداقل این لکه ننگ طلاق توی دومن دخترم نمیافتاد. چی داری میگی شقایق؟ تازه برای بار دوم ازدواج کرده بود دوباره جدا شد؟ آی چی بگم خواهر که چشم شور مردم کار دستمون داد. مردم چشمون زدن. دختر قشنگم اشکش من نمیاد خواهر. خیلی واسش خرابه خواهر. نمیدونم چی کار کنم. همش میگه میخوام بمیرم خودمو بکشم. اگه بلای سرش بیاد من چی کار کنم خواهر؟ جز اینشیو ندارم خواهر. اینا همه خواست خداست. بهش توضیح بده. خب زندگیش با این طلاق تموم نشده که.